سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس بریم ادامه شاهنامه فردوسی رو با هم پی بگیریم با قسمت بعدیش. رسیدیم به یکی از بخش‌های مهم شاهنامه. هنوز در سرآغاز شاهنامه هستیم. همونطور که قبلا هم عرض کردم خدمتتون، سرآغاز شاهنامه یعنی بخش اول شاهنامه 12 تا گفتار داره، یعنی 12 قسمت اولی که قاعدتاً براتون ارائه خواهم کرد که به مسائل میپردازه که خیلی به خود شاهنامه و این داستان حماسی و تاریخی مربوط نیست. در ابتدا با نام خداوند شروع کرد، به نام خداوند جان و خرد. در ستایش خرد صحبت کرد، در آفرینش خرد صحبت کرد، آفرینش مردم، آفرینش جهان، مدح پیغمبر و همینجوری این قصه ها ادامه پیدا خواهد کرد. و امروز چیزی که میخوام راجبش باهاتون صحبت بکنم اصلا پیدایش شاهنامه است. نه فقط من میخوام راجع به این موضوع صحبت بکنم، خود فردوسی براتون این مسئله رو شرح میده که اصلا شاهنامه یا شهنامه یا به عبارتی خدایی‌نامه از کجا اومده، چی هست. چون اولین شاهنامه رو خود فردوسی نسروده. شاهنامه قبل از شاهنامه فردوسی هم بوده که اتفاقا ریفرنس قوی برای خود فردوسی بوده که الان براتون شرحش میدم. ببینید سال 346 هجری قمری حاکم طوس در آن زمان به وزیرش ابومنصور معمری دستور میده که این وزیر شروع بکنه و نگارش بکنه تاریخ ایران رو تا پیش از اسلام، به نثر نه به نظم، یعنی فقط نوشته مثل کتاب داستان، یعنی چگونه نوشته است. من نثر و نظم رو اون دوستانی که فارسی بلدن و دارن من رو میبینن که خب به وضوح میدونم، عزیزانی که در زیرنویس رو مطالعه میکنن ممکنه خیلی فرق نثر و نظم رو ندونن. شاهنامه ابومنصوری یا همین داستان تاریخی که ابومنصوری روایت کرده بود به نثر بود، یعنی شعر نبود، نوشته بود. این شاهنامه رو او می نویسه به دستور حاکم طوس و خب پیش بزرگان متعددی میره و از اونها سوال و پرسجو میکنه که چه اتفاقاتی در گذشته افتاده بوده و اینها رو تبدیل به یک منبع میکنه، می نویسه و نگارشش میکنه، تدوینش میکنه که این از بین میره. یعنی چیز زیادی از اون در دسترس نیست به غیر از 10-15 صفحه نخستش که اتفاقا این 10-15 صفحه نخست هم به خاطر شاهنامه فردوسیه که زنده مونده. چون در گذشته زمانی که فردوسی شروع میکنه به سرایش شاهنامه، در نسخه های خطی قدیمی 10-15 صفحه باقی مونده رو به عنوان مقدمه می نویسن و همین میشه که این 10-15 صفحه همینجوری در کنار شاهنامه فردوسی که خب نسخه معتبری از شاهنامه هست همینجوری ادامه پیدا میکنه، میاد و زنده میمونه این 10-15 صفحه. بنابراین امروز قراره بپردازیم به شاهنامه ابومنصوری، نه شاهنامه فردوسی. از دهان خود فردوسی براتون روایت میکنه که چگونه این شاهنامه ابومنصوری به وجود اومده و او چگونه از این شاهنامه ابومنصوری در حقیقت کانسپت رو گرفته و ایده رو گرفته و شروع کرده به نظم در آوردن شاهنامه. به خاطر اینکه خب از اون شاهنامه که چیز زیادی نمونده بود و به نثر هم بود، اما فردوسی دست به کار عجیب و غریب و بزرگ زد و منظومش کرد، یعنی در قالب شعر سرود شاهنامه رو که امروز میرسیم به این بخشش. بریم بخونیمش. گفتار اندر فراهم آوردن شاهنامه. سخن هرچه گویم همه گفتند، بر باغ دانش همه رفتند. کسی کو شود زیر نخل بلند، همان سایه زو باز دارد گزند. توانم مگر پایگه ساختن، بر شاخ آن سرو سایه فکن. اگر بر درخت برومند جای، بیابم به از بر شدن نیست رای. از این نامور نامه شهریار، بمانم به گیتی یکی یادگار. تو این را دروغ و فسانه مدان، به یکسان روشن زمانه مدان. از او هرچه اندر خورد با خرد، دگر بر ره رمز معنی برد. یکی نامه بود از گه باستان، فراوان بدو اندرون داستان. پراکنده در دست هر موبدی، وزو بهره نزد هر بخردی. یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد.
پژوهنده روزگار نخست، گذشته سخنها همه باز جست. ز هر کشوری موبدی سال خورد، بیاورد که این نامه را یاد کرد. بپرسیدشان از کیان جهان، وز آن نامبردار فرخ مهان. که گیتی به آغاز چون داشتند، که ایدون به ما خار بگذاشتند. چگونه سر آمد به نیک اختری، بر ایشان بر آن روز کنداوری. بگفتند پیشش یکایک مهان، سخنهای شاهان و گشت جهان. چو بشنید از ایشان سپهبد سخن، یکی نامور نامه افکند بن. چون این یادگاری شدن در جهان، بر او آفرین از کهان و مهان. بریم برگردیم تفسیرش میکنیم، لذت میبریم. همونطور که عرض کردم خدمتتون، فردوسی میخواد توی این بخش براتون نشون بده و تبیین بکنه که اصلا این فرهنگ سرودن شاهنامه از کجا اومده. اولین شاهنامه که شاهنامه ابومنصوری هست، اصلا به چه دلیل سروده شده و چگونه سروده شده، چی شده که ابومنصوری به این فکر افتاده که این سلسله های پادشاهی مختلف رو یکی به یکی تاریخشون رو به نثر بیان بکنه. اینجا میگه سخن هرچه گویم همه گفتند، بر باغ دانش همه رفتند. این سخن رو که من بارها راجع به صحبت کردم، صحیحش سخن یا سخن هست، اما چون دیگه مصطلح هست بین ما، من میگم سخن، دیگه هممون میخونیمش سخن، اما وقتی در ردیف و قافیه قرار میگیره دیگه مجبوریم درستش رو بخونیم، چون قاعدتاً فردوسی اون زمان با توجه به فرم صحیح این کلمه اون رو در ردیف و قافیه قرار میده. سخن هرچه گویم همه گفتند، بر باغ دانش همه رفتند. این دانش به معنای دانایی و ادب و هنر و فضل و حکمت و معرفت هست. بر باغ دانش، این بر به معنای میوه هست، بهش میگن اضافه تشبیهی، ورود نمی کنیم بهش. بر باغ دانش یعنی میوه باغ دانایی. چیه به نظر شما؟ سخن. وقتی یک نفر در رابطه با یک موضوع دانا باشه، میتونه راحت و شیوا راجبش سخن بگه و عملاً میوه اون علم و میوه اون دانایی رو بچینه و در قالب سخن تقدیم شما بکنه. پس بر باغ دانش استعاره از سخن گفتن هست. و رفتن هم که به معنای پاک کردن و پاک کردن گرد و غبار و جارو کردن هست، اما اینجا رفتن به معنای چیدن به کار رفته. بر باغ دانش همه رفتند، یعنی این میوه باغ دانش رو همه چیدن. اونایی که قبل از من شاهنامه رو شروع به سرایش کردن، این رفتن هم در پهلوی ساسانی روفتن بوده که بعدن یواش یواش تبدیل به رفتن شده. اینجا داره میگه سخن هرچه گویم همه گفتند، یعنی من هرچی بگم، هر سخنی هم که بگم پیش از من، اشاره به ابومنصور داره، همه گفتند، دیگران گفتند. بر باغ دانش همه رفتند و این میوه باغ دانایی و هنر رو قبل از من هم چیدن. در بیت بعدی میگه توانم مگر پایگه ساختن، بر شاخ آن سرو سایه فکن. مگر که یعنی شاید، بلکه به امید این که پایگه ساختن هم که یعنی جای گرفتن و جایگاه ساختن. بر اینجا بر به معنای میوه نیست، بر به معنای بالا هست. و سایه فکن هم که یعنی سایه دهنده، سایه گستر. این سرو سایه فکن همش استعاره از شاهنامه است. همون درخت تناوری که زیرش اگه کسی بشینه، زیر این نخل تناور اگر بشینه، از گزند روزگار و از آسیب روزگار در امان میمونه. این سرو سایه فکن یا این نخل تناور، این شاهنامه هست. اینجا داره میگه من میکوشم که شاید بتونم روی این شاخسار شاهنامه برای خودم، این شاهنامه، این سرو سایه گستر، برم بالاها از این درخت برم بالا و در شاخسار این در حقیقت شاهنامه و این سرو سایه فکن یه جایگاهی فراهم بکنم. یعنی بکوشم بر بلندای این درخت یک جایگاهی پیدا بکنم که در اون داستانهای باستانی رو طوری برای شما بیان بکنم که این سایه رو گسترده تر بکنه برای شما و به شما تجربیات جدیدتر و جذابتری ارائه بکنه از داستانهای باستان. چرا؟ در بیت بعدی براتون واضح تر میگه. اگر بر درخت برومند جای، بیابم به از بر شدن نیست رای.
این برومند به معنای بارور و میوه‌دار هست. به درخت میوه‌دار میگن برومند. درخت برومند اینجا باز هم استعاره از همون شاهنامه هست دیگه. اینجا هر جا راجع به سرو سایه فکن و نخل و درخت بارور صحبت میکنه منظورش همون شاهنامه هست. رای هم که به معنای اندیشه هست. داره میگه اگر بر درخت برومند جای بیابم به از بر شدن نیست. رای این بر شدن هم به معنای بالا رفتنه. میگه من اگر بتونم بر بلندای این درخت بارور شاهنامه یه جایی پیدا بکنم برای خودم، من هم در سرایش شاهنامه و این ارائه داستانهای تاریخی باستانی و حماسیمون یک سهمی پیدا بکنم، کار و هدفی بهتر از این پیدا نمیتونم بکنم. یعنی هیچ اندیشه‌ای بهتر از بالا رفتن از این درخت، بر شدن از این درخت تناور و یک جایگاه پیدا کردن و یک شاخه به شاخه‌هاش اضافه کردن رو متصور نیستم. اندیشه‌ای بهتر از این وجود نداره. در بیت بعدی میگه از این نامورنامه شهریار بمانم به گیتی یکی یادگار. نامور به معنای نامآور و دارنده نام و آوازه و عملاً مشهور هست، به معنای مشهور هست. شهریار به معنای خودش مشخصه، شهریار یعنی یار شهر، یعنی نگهبان شهر، کشور و عملاً همان پادشاه. نامورنامه شهریار اینجا یعنی کتاب بلند آوازه شاهان، یعنی همون شاهنامه. استعاره از شاهنامه ابومنصور هست. این در ادامه بیت قبل هست. توی بیت قبل داشت میگفت اگر برم و بالای این درخت شاهنامه یک جایگاهی پیدا بکنم و شروع به سرایش و ادامه دادن این شاخ و برگ بکنم، اندیشه‌ای بهتر از این نیست. چرا؟ به خاطر اینکه از این نامورنامه شهریار در این بیت بمانم به گیتی یکی یادگار، یعنی تا از این کتاب نامدار خسروان و پادشاهان و عملاً خداینامه در جهان یک یادگاری بر جا بگذارم. یعنی ببین اینجا وقت داشته اینها رو میسروده میدونسته که این کتاب قراره چه رفرنس عجیب و غریبی بشه و صده ها بعد بهش مراجعه بکنی. در بیت بعدی میگه تو این را دروغ و فسانه مدان، به یکسان روشن زمانه مدان. این دروغ از همون اوستا همین شکلی ادامه پیدا کرده، به معنای فریب و فریفتن هست، فریب دادن هست. البته در پهلوی ساسانی دروز هم بهش گفته میشد، دروز. فسانه که مخفف افسانه هست، یعنی داستان دروغین، نه صرفا منظور دروغین، این قصه حکایت، این که حتما یک سورس واقعی نداشته باشه، زایده خیال باشه، غیر واقعی باشه. دانستن هم که به معنای گمان کردن هست. سان به معنای شکل و صورت هست که میگه به یک سان، یعنی به یک صورت و به یک شکل. روشن گونه کهن همین کلمه روش هست. در گذشته بهش روشن میگفتن، یعنی عملاً شکل، گونه و مدل. زمانه هم که روزگار هست. و داره میگه تو این کتاب شاهان، یعنی این شاهنامه ابومنصور رو دروغ و فسانه مدان. فکر نکن که دروغه و یک قصه صرفاً. به یکسان روشن زمانه مدان، یعنی چهره روزگار رو به یک شکل و یک گونه ثابت تصور نکن. روزگار جلوه‌های گوناگون داره و دم به دم در حال تغییره و هر لحظه یک چهره ازش پدیدار میشه. از او هر چند در خورد با خرد، دگر بر ره رمز معنی برد. این بیت بعدی هست. داره میگه اندر خوردن، اندر خورد یعنی مناسب بودن، در خور بودن و شایسته بودن. هنوز هم از این کلمه استفاده میکنیم دیگه. اندر خوردن استفاده نمیکنیم، در خور استفاده میکنیم. وقتی میگیم فلان مثلا فلان کادو در خور شخصیت فلان کس هست، فلان شخص هست، یعنی شایسته اوست، در خور اوست. ره هم که مخفف راه هست. این رمز هم که معنای راز و سر هست. معنی این بیت اینه که در این نامه در حقیقت خسروان، در این شاهنامه، جدا از چیزی که با عقل و خردتون سازگار هست و میخونید و میفهمیدش، بقیه اینطور نیست که با واقعیت و منطق، اگر با منطقتون سازگار نیست واقعیت نداشته باشه، بلکه با زبان و در حقیقت درک رمزی و نمادگونه میتونید ازش برداشت بکنید. معنی مفصل ترش اینه که توی این شاهنامه هر چی که با عقل و خرد سازگار هست، توامان و همزمان
از راه نماد و رمز معنی دیگری هم میتونید ازش برداشت بکنید. برای همین بعدن که خودش شروع به سرایش در حقیقت شاهنامه کرده، صرفاً از خشکی یک کتاب تاریخ اون رو در آورده و در شخصیت‌های در حقیقت اسطوره‌ای هم گنجونده که وجود خارجی ندارن. به عنوان مثال بزرگترینشون پهلوان ایران باستان رستم هست. این وجود خارجی نداره، اما این حماسه‌های رستم رو در قالب تاریخ میگنجونه. جدای از این که این خشکی تاریخ رو میگیره و باعث میشه که شما این داستان‌ها رو جذاب‌تر دنبال بکنید و در حقیقت پوشش این داستان‌ها تاریخ رو هم یاد بگیرید و به وقایع تاریخی برسید. جدای از این، از راه نماد و رمز و گونه‌های مختلف ادب به شما حکمت‌های مختلفی رو هم می‌آموزه. حالا ما یواش یواش این 7 خواند رستم رو که در انتها طی بکنیم متوجه عرض من میشید که ممکنه براتون الان سوال بشه خب چرا حماسه رو وارد کرده به در حقیقت تاریخ؟ البته خب تاریخ ما پر از حماسه‌های حقیقی هست، اما خب بخشی از این داستان‌هایی که او سروده قالب داستان داره بیشتر و در پوشش این داستان‌ها تاریخ رو ارائه میکنه. به خاطر اینه که با ادبیات نمادگونه و رمزگونهش به عنوان مثال یک شخصیتی مثل رستم رو پرورش بده در ذهن که این نماد پهلوان بودن در ایران باستان باشه. و خب حالا شما میرید دنبال این که پهلوان بودن چه صفت‌هایی رو دنبال خودش به یدک میکشه و خب یواش یواش متوجه میشید که به چه شخصی میگن پهلوان، چه صفت‌هایی رو باید داشته باشه. بگذاریم. در بیت بعدی میگه یکی نامه بود از گه باستان، فراوان بدو اندرون داستان. این نامه به معنای کتاب و دفتر هست، متن هست که اینجا اشاره داره میکنه به یک دفتری که از روایات مکتوب و شفاهی ابومنصور جمع کرده بود در شاهنامه خودش. یعنی هم رفته بود روایات مکتوب یعنی نوشته شده رو خونده بود و هم روایات شفاهی رو از بزرگان جمع آوری کرده بود برای تدوین شاهنامه ابومنصور. اینجا داره به اون اشاره میکنه. و بدو اندرون هم که یعنی در آن و داخلش، باستان هم که به معنای کهن و قدیم هست. این باستان هم کلمه‌ای که از پهلوی ساسانی همین شکلی ادامه پیدا کرده. در قبل از پهلوی ساسانی کلمه باستان رو بایستان میگفتن که در پهلوی ساسانی تبدیل به باستان میشه. اینجا داره میگه یک دفتری از روایات مکتوب و شفاهی از روزگار کهن برجا مونده بود که در بردارنده داستان‌های بسیاری بود. این شاهنامه ابومنصور رو داره میگه یک دفتری بود که از گذشته به جای مونده و داستان‌های بسیاری مکتوب شده درش. پراکنده در دست هر موبدی و از او بهره‌ای نزد هر بخردی. پراکنده که به معنای پخش شده و منتشر شده هست و بهره به معنای بخش و قسمت هست. موبد هم روحانی و پیشوای مذهبی زرتشتی بوده. مورخ و تاریخ نگار هم که از طبقه روحانیان بوده رو بهش موبد میگفتن، روایتگر بود. این داستان‌هایی که در این دفتر باقی مونده از داستان‌هایی که در نزد هر کدوم از این موبدان پراکنده بوده، هر کدوم از این روایتگران تاریخ پراکنده بوده جمع آوری شده و هر خردمندی از اون یک بخش و بهره‌ای داشت. یعنی هر دانایی بخشی از اون رو میدونست. اینجا اشاره داره میکنه که او چگونه رفته و پیش همه، ابومنصور رو میگه، چگونه رفته و پیش هر دانا و موبدی شروع کرده صحبت کردن راجع به گذشته و تاریخ و از هر کدوم یک بخشی رو جمع آوری کرده. هر موبدی که میدیده و تاریخ نگار بوده و روایتگر گذشته بوده از او چیزی رو میگرفته و به این کتاب اضافه میکرده و هر خردمندی هم به هر حال از او بهره داشته. هر دانایی بالاخره یک بخشی از گذشته و تاریخ براش مهم بوده و به یاد سپرده بوده که به ابومنصور قاعدتاً انتقالش داده. در بیت بعدی میگه یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد. پهلوان از پهلو به اضافه یک الف و نون یعنی آن که پسوند نسبت هست در حقیقت تشکیل شده. پهلو به معنی مرد شجاع و دلاور هست، بنابراین پهلوان به معنی دلاور و شجاع هست. دهقان هم که مشخصه. نژاد به معنی تبار و نسل و خاندان هست. دهقان نژاد یعنی کسی که دهقان زاده بوده و عملا ایرانی نژاد بوده، چون ایرانی ها دهقان نژاد بودن.
و نژاد اصیل و نجیب داشته. این دهقان نژاد هم اینجا منظور از دهقان نژاد به همون پادشاه و حاکم طوس اشاره داره میکنه، همون حاکمی که به وزیر خودش ابو منصور معمری دستور میده که شروع به نگارش در حقیقت شاهنامه ابتدایی بکنه. اینجا داره از او صحبت میکنه، به او میگه یک پادشاه دهقان نژاد شجاعی بود. راد هم که به معنای جوانمرد و بزرگوار و بخشنده هست و بسیار کلمه زیبایی است. بسیار کلمه زیبایی است. من پیشنهاد میکنم در کلامتون زیاد از این استفاده بکنید. به کسی که بخشنده و بزرگوار هست میتونید رادمرد هم بگید یا راد بگید. داره میگه پهلوان بزرگ و دلاور و دانا و جوانمردی بود از نژاد دهقانان. یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد. یک پهلوان دهقان نژادی بود که در بیت بعدی پژوهنده روزگار نخست، گذشته سخنها یا سخنها همه باز جست. پژوهنده که به جوینده و جستجو کننده میگن، الان هم داریمش دیگه پژوهش. روزگار نخست یعنی دوران باستان، یعنی کنایه از تاریخ هست، گذشته انسان. سخن هم که داستان روایت هست، گذشته سخنها هم که همین داستانهای پیشین و ماجراهایی که بر سر این سلسله های پادشاهی و رویدادهای باستان اومده، و بازجستن هم باز مجددا به معنای تحقیق کردن است. میگه این پهلوان رادمرد در حقیقت دلیر شجاعی که دهقان نژاد هم بود، جوینده رویدادهای دوران باستان بود، پژوهنده روزگار نخست، یعنی دنبال این بود که بدونه در گذشته چه اتفاقاتی افتاده. گذشته سخنها همه باز جست و پی قصه ها و داستان های پادشاهان پیشین رو میگرفت که بدونه از کجا به کجا رسیدیم. در بیت بعدی میگه ز هر کشوری موبدی سال خورد، بیاورد کین نامه را یاد کرد. کشور که به معنی ناحیه و قلمرو اون زمان بوده. سال خورد که اینجا خوندم سال خورد درست هست، اما به ضرورت قافیه سال خورد بیانش میکنیم، یعنی پیر و کهنسال. آوردن هم که یعنی پیدا کردن و جستن، و یاد کردن هم که به معنای به خاطر آوردن هست. میگه ز هر کشوری موبدی سال خورد، بیاورد کین نامه را یاد کرد. یعنی از هر شهر و دیاری یک موبد و نقال تاریخ و روایتگر تاریخ کهنسال پیدا کرد که این نامه در حقیقت این دفتر خسروان رو، این داستانهای پادشاهان گذشته رو از بر داشته و حفظ بوده، به یاد داشته که این بتونه اینها رو بازگو بکنه و در کنار هم جمع بکنه. اینجا دیگه خود اون پهلوان دهقان نژاد رو نمیگه، دیگه داره دنبال این ماجرا بوده و به وزیر خودش ابو منصور دستور میده که برو و این رو برای من تدارک ببین، برو و با همه این موبدان صحبت بکن، با همه حکما و دانایان صحبت بکن، ببین کدومشون چی از گذشته میدونن و همه این رو تبدیل به یک مجموعه بکن که بدونیم در گذشتمون چه رخ داده. چون داره میگه از هر شهر و دیاری یه موبد کهنسال رو پیدا کرد و نشست باهاش صحبت کرد، ببینی که او چی از گذشته میدونه. در بیت بعدی میگه بپرسیدشان از کیان جهان، وزان نام بردار فرخ مهان، یا فرخ مهان، درستش فرخ مهان هست. از که هیچی، یعنی در مورد کیان جمع کی هست، یعنی خسرو. کی یعنی خسرو و پادشاه، پس کیان یعنی خسروان، یعنی پادشاهان. نامبردار به معنای نامدار و سرافراز و بلندآوازه و مشهور هست. فرخ به معنای ارجمند و ارجمند، و امروزه میگیم ارجمند، ارجمند صحیحش هست، ارجمند و محترم بوده. و مهان به معنای جمع مه هست، از این جهت گفتم که مه درست هست، به معنای بزرگان و سروران. فرخ مهان هم که یعنی مهان فرخ، بزرگان ارجمند و بزرگان کامروا عمل. میگه رفت این موبدان سالخورد رو که پیدا کرد و نشست باهاشون صحبت کرد، بپرسیدشان از کیان جهان، از اونا درباره این خسروان و پادشاهان و بزرگان این گیتی در گذشته سوال کرد. از دوران باستان پرسید که چی شده، چی گذشته این دوران که به این نقطه‌ای که امروز هستیم رسیدیم، و گلایه هم میکنه.
در بیت بعدی میگه که گیتی به آغاز چون داشتند، که ایدون به ما خار بگذاشتند. چون یعنی چگونه، و داشتن داره میگه که گیتی به آغاز چون داشتند. اینجا داشتن یعنی مالک بودن و صاحب بودن و در اختیار و در فرمان خود داشتن، اداره کردن عملا. ایدون هم یعنی این چنین، این گونه. این خار هم با و و الف، با واو و الف نوشته شده، با خار گل اشاره نشه. این خار به معنای پست و ذلیل بودن هست، به معنای پایین بودن هست. سهل و آسان هم میتونید برداشت ازش بکنید، یعنی بگید به معنای سهل و آسون برداشت ازش بکنید، ولی این صحیح نیست. به معنای همون خار یعنی ذلیل بودن هست و گذاشتن هم که یعنی بخشیدن. داره میگه که گیتی به آغاز چون داشتند، که ایدون به ما خار بگذاشتند. این در آغاز اینا جهان رو چگونه در اختیار و در فرمان داشتن، چجوری ادارش میکردن که اینک این رو اینجوری در ذلت و خواری و پستی به ما واگذار کردن و میراث گذاشتن. یعنی در گذشته اینا چه میکردن، چگونه این رو ادامه دادن، رسیده به اینجا که اینقدر در حقیقت این میراث ذلیلانه رو برای ما به جای گذاشتن. ببین اون زمان به اون میراث میگفته ذلیلانه، امروز اینجا میشستن الان جای ما به این میراثی که مونده چی میگفتن من نمیدونم. در بیت بعدی میگه چگونه سر آمد به نیکختری، بر ایشان بران روز کنداوری. خیلی قشنگه. سر آمدن به معنی به پایان رسیدن هست، به آخر رسیدن. نیک اختری یعنی سعادتمندی و نیکبختی. اینجا هم داره میگه به نیک اختری یعنی توأم و همراه با خجستگی و سعادت. بریشان بر، این یه تیکه باید بخونیدش. بریشان و بدبر بخونید غلطه، به هم پیوسته است. بریشان بر یعنی بریشان و بر آنان. این بر آخرش برای تأکید مؤکد روش هست. روز هم اینجا روز کنداوری، این روز مجاز از دوره و زمانه و روزگار هست و این کنداوری که یک مصدر مرکب هست، حالا باز ورود نمی کنم به اینا، تخصصی اذیتون ممکنه بکنه. کنداوری به معنای پهلوانی و دلاوری هست، بزرگی و شجاعت و سپهسالاری هست عملا. چرا این شجاعت از کلمه کند میاد که این کنده هم، این کند مساوی گند هست که اتفاقا ممکنه برای شما سوال باشه، چون ما در عربی هم داریم جند به معنای سپاه هست، به معنای در حقیقت ارتششون هست، بهش میگن جند. چون گ نداشتند ج جاش گذاشتن، جیم جاش گذاشتن و گفتن جند. این کلمه فارسی بوده از ابتدا، گند یا کند. بنابراین کند وقتی به معنای سپاه هست، کنداوری به معنای سپهسالاری و بزرگی و شجاعت هست. میگه چگونه سر آمد به نیکختری، بر ایشان بران روز کنداوری. میگه چجوری اون روزگار پهلوانی و بزرگی آنان که با فرخندگی و نیکبختی همراه بود به پایان رسید. چی شد که اینجوری شد، به این نقطه رسیدیم؟ در بیت بعدی میگه بگفتند پیشش یکایک مهان، سخنها یا سخنهای شاهان و گشت جهان. مهان که همون عرض کردم جمع مه یعنی بزرگ، پس میشد بزرگان. اینجا داره راجع به اون موبدان و دانایانی صحبت میکنه که ابو منصور رفته بود نشسته بود پیششون و داشت از اونا سوال میکرد. به اونا داره میگه مهان، به اون بزرگواران و به اون بزرگانی که تاریخ رو از بر بودن و داشتن بهش ارائه میدادن. گشت جهان هم که به معنای گردش روزگار، مجاز از تقدیر هست و سرنوشت. میگه بگفتند پیشش یکایک مهان، سخنهای شاهان و گشت جهان. میگه این راویان و موبدان یکی یکی داستانهای شاهان رو از پستیها و بلندیهاش و گردش روزگار برای ابو منصور روایت کردند. چو بشنید از ایشان سپهبد سخن، یکی نامور نامه افکند بن. چو یعنی هنگامی که، زمانی که، سپهبد هم که یعنی سپهسالار و سردار، اینجا منظورش همون ابو منصور هست.
سخن هم که سخن خونده میشه، درستش هم هست، اینجا به معنی همون روایت و داستان هست. میگه چون بشنید از ایشان سپهبد سخن، یعنی تا نشست و صحبت‌های اینها رو، این موبدان و حکیمان و دانایان رو شنید، یکی نامورنامه افکند بن. نامورنامه یعنی یک نامه و نامه پرآوازه، یک نامه از زندگی شاهان، همین شاهنامه رو داره میگه. افکند بن، این بن افکندن به معنای طرح کردن و پیریزی کردن هست، یعنی اصلا کلا فراهم آوردن و بنیان نهادن، بن یه چیزی رو گذاشتن، ریشه یک کاری رو در حقیقت گذاشتن. اینجا داره میگه زمانی که ابومنصور این داستانهای شاهان رو از این موبدان و حکما و این حکیمان و دانایان شنید، بانی نگاشتن این شاهنامه شد و عملاً نگاشتن شاهنامه رو امکانش رو فراهم کرد و پایه این میخ این شاهنامه رو در زمین کوبید. چون این یادگاری شدن در جهان، بر او آفرین از کهان و مهان. آفرین که یعنی درود و دستخوش و احسنت. کهان جمع که به معنای کوچک هست، یعنی کهان یعنی کوچکان، و مهان هم که جمع مه هست به معنای بزرگ، یعنی بزرگان و سروران. داره میگه اینجوری شد که این شاهنامه از ابومنصور در گیتی به یادگار به جا موند. چون این یادگاری شدن در جهان، بر او آفرین از کهان و مهان، یعنی از فرودستان و از سروران همگی بر او باید درود بفرستن که همچین منظومه رو خلق کرد که درسته از او چیزی نمونده، اما شاهنامه از او الهام میگیره، یعنی فردوسی از او الهام میگیره و شاهنامه‌ای که امروز در دسترس من و شماست رو شروع به سراییدن در قالب نظم میکنه. قاعدتا قابل قیاس نیست با شاهنامه ابومنصور، به خاطر اینکه شاهنامه او به نثر بوده و قطع به یقین به این مفصلی نبوده. ممکنه شاهنامه‌ای که ابومنصور شروع به تدوینش کرده بود خب قاعدتاً ارزش تاریخی داشته باشه، اما شاهنامه فردوسی شاهنامه‌ای است که علاوه بر ارزش تاریخی عجیب و غریبی که داره که عرض کردم، برخی از نقاط تاریک تاریخ هست که در هیچ کتابی به غیر از شاهنامه فردوسی مطرح نشده که یه روزی بهش میرسیم یواش یواش. بسیار ریفرنس مهمی هست، از اونجایی که حتی خیلی ها وقتی میخوان تاریخ ایران زمین رو بررسی بکنن قطعاً با شاهنامه تطبیقش میدن، چون ریفرنسی عمیق‌تر و دقیق‌تر از شاهنامه حقیقتاً تو یک سری از بخش‌های تاریخ نیست. بنابراین باید ستایشگر ابومنصور هم بوده باشیم که این راه رو آغاز کرده و فردوسی که به بهترین نحو این قاعده رو خاتمه داده. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض میکنم. خب ممنون از اینکه این پست رو هم همراه من بودید تا انتها. من لذت میبرم شاهنامه وقتی میخونم، به خاطر اینکه شاهنامه مهم هست و من درخواستم ازتون اینه که با جدیت شاهنامه رو پیگیری کنید. بررسی که کردم در آنالیز یوتیوب متوجه شدم که پلیلیست فردوسی کمتر از پلیلیست حافظ و پلیلیست مولانا دیده میشه و دلیلش برای من قابل فهم هست، چون شاهنامه فردوسی یک سند حماسی و تاریخی و داستانی هست که به گذشته اشاره داره و خب مسلماً امروز مثنوی معنوی و دیوان شمس مولانا روی بورستر هست، بیشتر بهش توجه میشه، به خاطر اینکه در این جهان آشفته فرهنگی که نه فقط در کشور ما، در همه جای دنیا پراکنده شده، این داستانی که امروز نمیدونم چرا جهان به این نقطه رسیده، همه درخواست دارن و همه میل دارن به اینکه به معنویت برگردن و به اصل وجودی خودشون برگردن و یواش یواش متوجه این شدن که مولانا داشت 700-800 سال قبل چی میگفت، داشت راجع به همین مسئله صحبت میکرد و تخمین میزد که انسان اگر هی به خود ستایی و به خود پرستی برسه به این نقطه خواهد رسید دنیا. بگذاریم، اما دلیل نمیشه که ما به شاهنامه هم توجه نکنیم چون صرفاً یک در حقیقت کتاب حماسی تاریخی هست. کیه که ندونه تاریخ در یک دور باطل همیشه در حال تکرار شدن هست و اگر تاریخ رو خوب مطالعه بکنید میتونید آینده بهتری رو رقم بزنید، چه برای خودتون، چه برای فرهنگتون، چه برای کشورتون. به هر حال دونستن تاریخ برای رقم زدن یک آینده بهتر و قابل اتکاتر و قابل تکیه‌تر یک شرط اساسی است. بگذاریم.
اگر دارید من رو در یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. همینطور اگر علاقه‌مند هستید به اینکه عضو کانال پرژن پوئتری باشید و ممبر این کانال باشید و در مسیر تولید این ویدیوها شما هم همکاری داشته باشید، میتونید دکمه جوین رو در کنار دکمه سابسکرایب بزنید که هم به شما امکاناتی رو اضافه میکنه و هم به ما خیلی کمک میکنه در اینکه خیلی حرفه‌ای‌تر کارمون رو جلو ببریم و یک کامیونیتی درست بکنیم که با هم در ارتباط باشیم. و بقیه شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام، مثل فیسبوک، مثل لینکدین و مثل تلگرام که همش مناسب هست برای شیر کردن در حقیقت پست‌های من بین عزیزانتون که دوست دارم و دیدن پست‌های متفاوت‌تری در اینستاگرام. اگر علاقه‌مند هستید که ما همیاری برسونید، اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید برای اینکه همراهیتون رو به دست ما برسونید و این هم به ما قطعاً کمک خواهد کرد در بهبود کیفیت و سرعت انتشار پست‌ها. امیدوارم توی پست‌های بعدی هم ببینیمتون. شاهنامه رو حتما بخونید، از نظر من خیلی مهمه. به سلامت.